دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. ولی غافل از چرخ گردون که قرار نبود هیچ وقت واسه من عادی بچرخه، چون ما این آدمای عادی رفتار نکرده بودیم. از نسل من زیاد بودن دخترای دلباخته‌ای که برخلاف خواسته دلی خودشون به عقد کس دیگه‌ای در اومده بودن و سالیان سال به پای همون عقد ناخواسته مونده بودن و زندگی عادی خودشونو تا پایان عمر ادامه داده بودن. ولی من یه عمر سودای عشق تو سرم بود. سودای زندگی کنار مردی که با هر بار دیدن دوبارش قلبم به تپش میافتاد و خب این عاشقی کردنم تاوان داشت و من باید قبول میکردم که ممکنه زندگی من هیچ وقت به حال عادی زندگی دیگران نرسه. گرچه کنار کوروش بودم و به عشق زندگیم رسیده بودم، ولی این رسیدن تاوان داشت. تاوانش هم از دست دادن بچه‌هایی بود که به خونه دل خوردن بزرگشون کرده بودم. خونه جدید شد نقطه عطفی تو زندگی من و کوروش. با چیدن خونه به آرامش نسبی رسیدیم و تا چند روزی زندگیمون آرامش پیدا کرد. ولی این آرامش فقط چند روز دوام آورد. وقتی پا به ماه نهم بارداری گذاشتم و دکتر گفت ممکنه زایمان زودرس داشته باشم، جفتمون به هول و بلا افتادیم. توی اون شرایط با اون شکم بر اومده و اوضاع اورژانسی باید میرفتیم سفر. باید میرفتیم به دیاری که من 20 سال از عمرم اونجا گذرونده بودم و با آدمایی روبرو میشدم که به خونم تشنه بودن. سخت بود. زیاد از حدم سخت بود. ولی مگه چاره‌ای داشتیم؟ دوباره اوضاع زندگیمون شد همون اوضاع پر استرس و اضطراب. دوباره کوروش پکر و نگران، طوری که زبونش به تلخی میزد. دوباره من و گریه‌های شبونه و نگرانی. آخرش که چی کوروش جان؟ مرگ یه بار، شیون یه بار. باید بریم و خلاص بشیم از این وضع. مغموم نگام کرد. آخه با این وضع تو میترسم بریم و اوضاع تو بدتر هرسیشون کنه و نخوانم کاری کنن. حالا که اون دختره هم شوهر کرده رفته، میترسم سجاد دبه کنه و این دقیقاً تمام ترس این مدت خودمم بود. ولی سعی کردم به روی خودم نیارم. نه عزیزم، اتفاقا به نظر من این وضع من باعث میشه بیشتر راغب بشم واسه جدایی. مطمئن باشونا یغمای آبستن رو نمیخوان و حتی براشون افت داره نگه داشتن همچین عروسی. بالاخره هر طور که بود راضیش کردم. خودشم میدونست هیچ راه فراری از این وضع نداریم، ولی نگران بود و حقم داشت. خوب خاطرم هست 17 آبان ماه سال 68 بود. چمدون بستیم و کوروش مرخصی گرفت و با ماشین حامد که هنوزم دست کوروش بود 2 تایی عازم شدیم. دکتر از هر گونه استرس و تنش منعم کرده بود، ولی مگه میشد تنش رو از زندگی من جدا کرد؟ تنش دیگه جزئی از زندگی من بود و انگار قرار نبود جدا بشه ازش. مسیر تهران تا مقصد به چشمم کوتاه‌تر از حد معمول اومد. یا شایدم چون دلم میخواست راهکش بیاد اینجوری حس میکردم. من 20 سال از عمرم رو توی اون شهر زندگی کرده بودم و گذرونده بودم. یعنی نیمه بیشتری از عمرم. ولی هنوزم برام غریب بود. چرا تمام شهرهای این مملکت واسه من غریب شده بودن؟ زادگاه هم اهواز غریب بود. چون کس و کاری نداشتم. شهری که توش عروس شده بودم و بچه‌هامو به دنیا آورده بودم هم غریب بود. چون غریبانه ازش رونده شده بودم. و حتی تهرانم برام غریب بود چون توش هیچ آرامشی نداشتم. به محض رسیدن رفتیم توی یکی از بهترین مسافرخونه‌هاش. جایی که دیگه نه در و دیوارش بوی نامی داد، نه تار عنکبوت از سقفش آویزون بود. از لحاظ مالی زندگیمون حسابی جون گرفته بود. ولی از لحاظ روحی هنوزم همون بود. یغما جانم، یه چیزی ازت میخوام. نه نیار. سوالی نگاش کردم که ادامه داد. تو اینجا بمون تا من برم سراغ خانلی و مردونه باهاش حرف بزنم. میترسم بیای اوضاع بدتر بشه. دل تو دلم نبود و خسته راه بودم و میدونستم که تنهایی رفتن کوروش اوضاع رو بدتر میکنه. از اون طرفم مطمئن بودم که خانلی اگه منو تو این وضع ببینه قطعاً هرسی‌تر میشه. آخه من اینجا دق میکنم تا تو بیای. کلافه و سردرگم نشست لبه یه تخت. باشه قربونت برم. میدونم حسابی خسته شدی. پس امشب استراحت میکنیم و فردا 2 تایی میریم دم حجره دیدنش. قوی و محکم بدون هیچ ترس و واهمه‌ای. باشه؟ لبخند کمجونی زدم. باشه عزیزم. اون شب توی مسافرخونه موندیم و هرچی کوروش اصرار کرد تا واسه شام بریم بیرون قبول نکردم. از گشتن تو خیابونای این شهر با اون وضع وحشت داشتم. از رو در رو شدن با آشنا و نگاه پر از طعنه گریزون بودم. از طعنه و کنایه نفرت داشتم و
ترجیح میدادم تو همون مسافرخونه بمونم، ولی کسی رو نبینم. کوروش تنهایی رفت بیرون و شام گرفت و برگشت. غذای اون شبمون شد کباب کاسه یا آش گیلدیک که مدت‌ها بود هوسش به جونم افتاده بود و شاید اگه تو شرایط بهتری بودم دلی از عصا در می آوردم. ولی دریغ که فقط تونستم چند تا قاشق آش بخورم و روی تخت دراز بکشم. کوروش نگران وضع من بود و من نگران وضع هر سه تا بچه‌هام. نگران هانیه و حمیدرضا که وقتی بفهمن من توی این شهرم چی به سرشون میاد. نگران اون طفل معصوم که اگه با این همه اضطراب من بلایی به سرش میومد چی میشد. تا خود صبح چش روی هم نذاشتم و کوروش هم از من بدتر. شاید اون شب بدترین شب زندگی ما دوتا بود، یا شایدم سخت‌ترین. صبح زود آفتاب نزده هر دو با چشمایی ورم کرده و خسته آماده رفتن بودیم. رفتم به جنگ تقدیر و رو در رو شدم با حقیقتی که چندین ماه تلاش کرده بودیم انکارش کنیم. یواشکی از کوروش شدارم و توی چمدون چپونده بودم تا این موقع بپوشمش و شکممو از دید دیگرون قایم کنم. کوروش که داشت لباس میپوشید چادر چروک شده و کهنمو در آوردم و روی سرم انداختم. سعی کرده بودم تیره ترین مانتو و بدرنگ ترین روسریمو سر کنم تا مبادا زیاد از حد خوشبخت به نظر برسم. اوقار بخیر، چش خوشگله، چه خبره؟ آب دهنمو قورت دادم و جوابی که از دیشب براش آماده کرده بودم و به زبون آوردم. اینجوری راحت‌ترم کوروش جان. نمیخوام مردم فکر کنن نرفته افسار پاره کردم و خودمو گم کردم. پوزخند معناداری زد. اولا که تو واسه مردم زندگی نمی‌کنی. دوما اجازه نمیدم بچه‌ی منو از چشم بقیه قایم کنی یغما. نزار خان علی فکر کنه هنوزم ازش حساب میبری. اینو گفت و چادرمو از روی سرم برداشت. حالا این رختای تیره و بدریخت و پوشیدی اشکال نداره. درکت میکنم. میدونم که نمیخوای تو چشم باشی. ولی یغما جان، این بچه تمام دارایی منه. نزار تو چشم خان علی و پسرش بیکس و کار باشم. کوروش زرنگ بود و البته خوب راهشو بلد بود. و چقدر ساده بودم من که فکر میکردم میتونم با یه حرف مسخره به پوشیدن این چادر قانعش کنم. حق با کوروش بود. نه تنها خان علی که حتی کل مردم محلم میدونستم من باردارم و با این کارم فقط باعث میشدم گزک دست این جماعت بدم. بعد از کلی فسفس کردن و وقت کشتن از سر ترس و اضطراب بالاخره دوتایی از مسافرخونه زدیم بیرون و سوار ماشین شدیم. هر یه متری که ماشین حرکت میکرد و پیش میرفت اما ضربان قلب من شدت میگرفت و بیشتر از قبل تپش میافتاد. به بازار قدیمی که رسیدیم کوروش ماشین رو یه گوشه پارک کرد و پیاده شد و اومد سمت من. عزیز دلم، میخوای همینجا بمونی؟ من برم یه سر و گوشی آب بدم. دست باچه از ماشین پیاده شدم. نه بذار بیام تا هرچه زودتر این قائله ختم به خیر بشه. به خدا دیگه تحمل ندارم. ناچارن در رو بست و قفل کرد و شونه به شونه هم راه افتادیم سمت حجره. اون سالها زن مانتویی توی اون شهر زیاد نبود. چه برسه به زنی که توی بازار قدیمی قدم رو بره. حس می‌کردم تمام کاسبا و حماله و شاگردا دارن با چشمنو میخورن و این استرابمو بیشتر میکرد. به وسط بازار که رسیدیم چشمم به تابلوی بزرگ سردر حجره افتاد. خاربار فروشی خان علی پناهی. تمام تنم یهو یخ بست. حجره باز بود و جلوی درش آب پاشی شده بود. بیشتر از رو در روی با بابا خان و سجاد، از رو در روی با حمیدرضا وحشت داشتم. کوروش دست یخ زدم و توی دستش گرفت و فشار داد. نگران نباشونم، من پیشتم. سعی کردم با این حرفش آرامشو به جونم برگردونم، اما تنم به وضوح میلرزید و نمیتونستم جلوی استرابمو بگیرم. کوروش اما با قدمای استوار به سمت حجره میرفت. چش میکردم تا ببینمش و دستمو از توی دست کوروش بکشم بیرون، ولی نبود. همین که مطمئن شدم حمیدرضا تو حجره نیست، خیالم تخت شد و کمی استرابم فروکش کرد. ولی این آرامشم عین تمام آرامشای قبلی فقط چند لحظه دوام آورد و بعد دوباره جاشو داد به دلهره و ترس. ای لعنت به این شانس، کاش خودش تنها بود. رد نگاه کوروشو گرفتم و رسیدم به سجاد که وسط حجره داشت چند تا گونی گردو جابجا میکرد. قلبم تون میزد و زیر شکمم سنگینی زیادی حس میکردم. نگران نباش یغما جان، تو زن منی و این بچه مال منه. خوب میفهمیدم که بچه توی شکمم تنها قوت قلب کوروش بود و همون جور که خودش میگفت تنها داراییش. واسه همین آروم گفتم بریم. صدام گرفت و آروم بود و شاید پر از تردید، شاید که نه، حتما. به زور 2 تا پله حجره رو بالا رفتم، در حالی که دستم هنوز توی دست کوروش بود و هرچی تقلا می‌کردم واسه آزاد شدنش بیفایده بود.
چون کوروش دستشو محکم‌تر فشار میداد. وسط حجره که رسیدیم، بابا خان سر از روی دفترش بلند کرد. ته حجره پشت میز بزرگ چوبیش نشسته بود و عین عادت قدیمیش با چرتکه حساب میکرد. شاید تو نگاه اول منو نشناخت که فوری چشم ازم دزدید و بعد انگار برق گرفته باشدش دوباره خیره شد بهم. نتونستم چشم ازش بگیرم تا عکس‌العمل سجادو ببینم. ولی حتم داشتم خیره شده بود به دستامون که اونقدر سنگین نگاهشو حس میکردم. سلام خان علی خان. اگه وقتتون آزاده 2 کلم حرف مردونه دارم. کوروش تموم سعیشو کرده بود تا صداش پر از غرور باشه و هیچ ردی از ترس و اضطراب توش موج نزنه. بابا خان پوزخند صداداری زد. من اینجا جز خودم مردی نمیبینم. نفسمو از ترس توی سینم حبس کردم. قطعاً ماها بود که بابا خان چشم انتظار این روز نشسته بود که اینقدر تبحر داشت توی شکستن تنگ غرور کوروشم. واسه جنگ و نیش و کنایه نیومدم. یه مشکلی هست که هم مشکل منه هم مشکل شما. بهتره بدون دعوا و کدورت حلش کنیم. بابا خان از پشت میز بلند شد و تا خواست حرفی بزنه سجاد پرید وسط. این ریختی آوردیش وسط بازار، دستش هم گرفتی که ته مونده آبروی ما رو ببری. دلم میخواست بگم ببین کی دم از آبرو میزنه. کسی که یه تنه آبروی 2 خاندان رو به تاراج برده بود. ولی اون لحظه اصلا وقت کلکل کردن با سجاد نبود. دوباره سعی کردم دستمو از دست کوروش آزاد کنم. اما چنان دستمو محکم چسبیده بود که مطمئن بودم رد انگشتاش روی دستم مونده. طرف حساب من خان علیه. بعید میدونم این مسئله ربطی به تو داشته باشه. همونطور که تو عقد کردنش اختیاری نداشتی. با این حرف کوروش انگار یه سطح آب یخ ریختن رو جیگر آتیش گرفته من. سجاد از حرص به جلس و ولس افتاد. اما تا خواست حمله کنه سمت کوروش، بابا خان مانعش شد. بکش عقب پسر. کم آبرو ازمون نرفته که میخوای وسط محل کسب و کارمون جنجال بپا کنی. بعد رو کرد به کوروش. اگه منظورت از مشکل اون سجل و اسم توشه که اصلا مشکل ما نیست. مشکل خودته. یغما هنوز عروس منه و مادر نوهام. سجادم زنشو میخواد. میدونستم. اصلا مطمئن بودم که این حرفا رو از دهنش میشنوم. نه از اون خاطر که راست باشه این حرفا، بلکه واسه خاطر این که میدونست اینجوری میتونه سد راه منو کوروش بشه. کوروش اما با حفظ خون سردی گفت ببخشید، اما اون وقت واسهتون بد نمیشه که عروس شما و زن پسرتون از یه مرد غریبه 9 ماه آبستن باشه. با این حرف کوروش نگاه هر جفتشون، یعنی بابا خان و سجاد، ناچارن خیره شد به شکم برآمده منی که اون لحظه سعی در ندیدن و انکارش داشتم. از خجالت داشتم آب میشدم. نمیدونم دردم چی بود. منی که میدونستم اون بچه از حلالم حلال تره، چرا اون لحظه دلم میخواست زمین دهم واکنه و ببلعتم. یهو بابا خان برگشت صورت کوروش. خیلی بیچشم و روی مردک. کوروش اما کوتاه بیا نبود. بیچشم رو اونیه که بهش گفتم عروسش زن منه، محرم منه. ولی بازم کوتاه نیومد و تمام تلاششو کرد تا منو بفرسته سینه قبرستون و زنمو عقد پسر خودش کرد. بیا بگیرش. تکی کاغذی گرفت سمت بابا خان. قرارداد عقد موقت منو یغماست. این نشون میده وقتی یغما رو واسه پسرت عقد کردی هنوز تو عده من بوده و از اونجایی که آبستن بوده هنوزم زن منه و عقدش با پسر تو باطله. میدونی که اگه بخوام میتونم برم پیش و شناسنامه المثنا براش بگیرم و خلاص. ولی میخوام این مسئله ختم به خیر بشه. پس این آدم بیا دفتر خونه و بگو که زن منو واسه پسرت عقد کردی و شر رو بخوابون. خون سجادو میخورد. ولی بابا خان آروم بود و همین منو بیشتر میترسون. اختیار زندگی این زن نه دست منه نه دست این پسر. درسته آبستنه، ولی یه پسر بزرگ داره که اختیارش دست اونه. خواست مشکلش رفع بشه باید با اون حرف بزنه. تمام این حرفا از پیش معلوم شده بودن. یعنی بابا خان و حمید رضا با هم نشسته بودن و نقشه امروزو کشیده بودن. اما سجاد انگار از همه جا بیخبر بود. یا شاید هم اینطور نشون میداد. داری سوسه میای مرد ناحسابی. اختیار کدوم زنی دست بچهش بوده که زن من دومیش باشه؟ ده نه دیگه. اختیار هر زنی نه. اما زنی که سر پیری 2 تا بچه‌شو بی‌آبرو میکنه و فرار میکنه حسابش فرق داره. حالا هم اگه میخواد این مسئله ختم به خیر بشه باید بچه‌هاشو ببینه و با اونا کنار بیاد. بابا خان درست دست گذاشته بود روی نقطه ضعف من. اونم تو روزایی که داشتم از شدت دلتنگی بچه‌هام تلف میشدم. باشه، کجاست که باهاش حرف بزنم؟ دلمو زدم به دریا واسه دیدنش. همین که خیال میکردم راهی برای بخشیده شدن هست 1000 بار بیشتر از قبل امید گرفته بودم. خونه چند روزی افتاده تو رخت خواب.
واسه خاطر ناموسش دعوا کرده، دستش شکسته. دلم یهو هوری ریخت. کوروش دستمو گرفت و سعی کرد آرومم کنه. یغما جانم، اینا میخوان عذابت بدن. من با وکیل حرف میزنم تا خودش بیاد جلو. شده ازشون شکایت میکنه. دل بیچاره من اما بیقرار حمیدرضا بود. بیقرار دستی که میگفتن شکسته. منظور بابا خان از ناموس کی بود؟ من. پسرم به خاطر من دعوا کرده بود. خدا میدونه تو محل پشت سر مادرش چه حرفایی که نشنیده. با همین فکر و خیال و لب زدم. باید ببینمش عزیزم. بذار باهاش حرف بزنم. شاید همه چی با حرف حل شد. دلم عجیب به دست و پای عقلم افتاده بود. مهر مادری و دلتنگی کورم کرده بودن و هیچ نمیفهمیدم بابا خان چه خوابی برام دیده. کوروش همونطور زور زده بود به صورتم که بابا خان گفت بهتره تنها بیای. اون بچه به قدر کافی ارث و جوش خورده این مدت. خودم میارمش. کوروش اینو گفت و دستمو گرفت و از حجره کشوندم بیرون. احساس سبکی میکردم. چون خیال میکردم میتونم با حرف سرم رام کنم و دستشو بگیرم و از این شهر ببرمش. بابا خان و سجاد پشت سرمون کرکره حجره رو کشیدن و راه افتاده. کوروش عصبی و کفری نشست پشت فرمون. یغما جان، اینا همش نقشه است. اونا میخوان خامت کنن. با چشمایی پر از اشک زور زدم بهش. اما کوروش جان، اونایی که میگی یکیش پسر منه. از پوست و گوشت و خون منه. حق بده که نتونم به راحتی ازش بگذرم. حق بده که بخوام تلاش کنم تا دلشو به دست بیارم. اما اون دیگه بچه نیست عزیزم. یه پسر 16 ساله است که عقلش از من و تو بیشتر قد میده. نزار از حس مادرانه تو سوء استفاده کنن و به خواستشون برسن. انگار کوروش بهتر از من حمیدرضا و بابا خانو میشناخت یا شاید همجنساشو بهتر میشناخت و میدونست برای رسیدن به خواسته هاشون تن به هر کاری میدن. جلوی در خونه بابا خان که وایسادیم تمام خاطرات این 20 سال زندگی این فیلم از جلوی چشمم رد شد. اما یهو احساس کردم درد عمیقی زیر دلم پیچید و از ترس کوروش و ممانعتش از رفتنم به اون خونه به روی خودم نیاوردم. کوروش، تو همینجا بمون عزیزم تا من برم و برگردم. با این وضع نگران نباش. اون پسر منه. قرار نیست که جونمو بگیره. این حرفو در حالی زدم که خودم هم از حرفم مطمئن نبودم. از ماشین که پیاده شدم پاهام جوری میلرزید که به زور از روی آب رد شدم و دست روی زنگ در فشار دادم. چند لحظه بعد با صدای تق بلندی در باز شد. نبودن کوروش ترسمو بیشتر میکرد. ولی چاره‌ای نداشتم. وارد خونه که شدم بوی خونه برام آشنا بود و کمی هم دلمو هم میزد. چند لحظه بیشتر طول نکشید تا عزیز با گرمه های در هم در رو باز کرد و جواب سلاممو نداده شروع کرد به گفتن این حرفا. چه رویی هم دارن مردم؟ سنگ پای قزوینه. عزیز حرف میزد اما من دیگه صداشو نمیشنیدم. دختری پشت سرش وایساده بود که با 20 سال پیش خودم مو نمیزد. همونقدر لطیف، همونقدر ظریف و تازه عروسوار. یعنی اون هانیه من بود که زیر ابروهاش اونجوری تمیز شده و صورتش برق میزد. چی به سر دخترکم اومده بود؟ جای جلسه کنکور فرستاده بودنش خونه ی بخت. بغض گلومو گرفت و گفتم هانیه جانم. چشماش پر از اشک شد ولی حرفی نزد. بلد بودم دلتنگی توی نگاهش رو بخونم ولی بلد نبودم بعد از این همه خفت و خاری پیش قدم بشم برای بغل کردنش. شما برید بالا، میخوام باهاش تنها حرف بزنم. صدای دورگه شده یه پسرم بود که به مادر بزرگ و خواهرش تشر میزد. نمیدونم چرا در برابر حمیدرضا خجالت زده و کمی شرمنده بودم. البته هم میدونستم دلیل این همه خجالت و شرم چیه، هم نمیدونستم. عزیز و هانی از کنارم گذشتن و رفتن طبقه بالا. توی چارچوب در خشکم زده بود به صورت پسرکی که انگار از 6 ماه پیش تا الان 6 سال به عمرش اضافه شده بود. پشت لبش سیبیل در اومده بود. ولی شکم پشتی یکی در میون روی گونه هاش داشت. تا حدودی هم لاغر و تکیده شده بود. به دست توی گچش خیره شده بودم که گفت پس حرفاشون همچین بیرا هم نبوده. حقم بود بیشتر کتک بخورم. شوکه نگاش کردم. لحن صداش پر از دلخوری بود. چی به سرت اومده پسرم؟ این چه سوالی بود آخه من پرسیدم. وقتی خودم بهتر از هر کسی جوابشو میدونستم. 4 روز پیش تو بازار با یکی بحثم شد. سر تو یغما خانم. سر اینکه بچه ناپاک به شکمت بوده که مجبور شدی فرار کنی. وقتی یغما خانم صدام کرد دنیا واسه یه لحظه واسم به آخر رسید و آروم لب زدم مامان به خدا تا وقتی که اون بچه ناپاک تو شکمته
تو مامان من نیستی. میخوای دوباره بشم پسرت؟ میخوای برگردی تو این خونه و مثل قبل خانومی کنی؟ پس اون طول سگو بنداز تو دامن باباشو برگرد. هم من هم هانیه حاضریم ببخشیمت. بابا خان و سجادم کوتاه میان. اما فقط به همین شرط. پسرم بود. خودم 9 ماه تموم به شکم کشیده بودمش و بزرگش کرده بودم. ولی اون لحظه نمیفهمیدم چه خوابی برام دیده. نگاش، صداش، رفتارش، همه چیزش واسم غریبه بود و هیچ نمیفهمیدم دردش چیه. مگه میشد بعد از این همه آبروریزی برگردم به این خونه و دوباره این سابق زندگی کنم؟ اصلا مگه میشد از کوروش این بچه بگذرم؟ حمیدرضا جان، مامان، با من اینجوری نکن. تو پسرمی، هانیه هم دخترمه. اینم جگرگوشمه. چجوری ولش کنم قربونت برم؟ یهو قدلم کرد جلو. احساس کردم از 6 ماه پیش بلندتر شده. هم قد یه مرد واقعی و اصلا به ظاهرش نمیخورد که 16-17 ساله باشه. اجباری در کار نیست یغما خانم. یا این 2 بچه‌ای که 17-18 سال کنارت بودن، یا اونی که تا حالا ندیدیش. بغضش خفم میکرد که ادامه داد. حرف من همینه. حاضرم چشم بندم رو هر کثافت کاری که کردی. ولی تو هم باید از اون یارو و بچه ناپاکش بگذری. دست دراز کردم تا دستشو بگیرم. ولی خودشو پس کشید. نه، سعی نکن با معصوم نمایی خرم کنی. تو فقط با یه تصمیم میتونی از پس این اوضاع بر بیای. فقط یادت باشه جای تو هر کسی میتونه برای اون بچه مادر باشه. ولی واسه من و هانیه نه. تا لب باز کردم که حرفی بزنم در خونه رو باز کرد. تا فردا بهت وقت میدم فکر کنی. الان نمیخواد چی بگی. برو فکراتو بکن، تصمیمتو بگیر. اگه بین من و هانیه و اون مرتیکه و بچهش اونو انتخاب کردی که بفرستش بره حجه بابا خان حرف میزنم که هرچه سریعتر شر این قائله رو بکنه. ولی اگه انتخابت ما بودیم برگرد. در این خونه برود بازه. اگرم برگشتی نمیذارم عزیز یا حتی عمه بهت هیچ بی احترامی کنن. اصلا انگار نه انگار. نگران اون یارو هم نباش. حتما تا الان سجاد بابا خان همه چیزو بهش گفتن که شرط من واسه بخشیدنت چیه. حرف حمیدرضا تموم نشده یکی با مشت افتاد به جون در ورودی ساختمون. یغما جان بیا پایین. کجایی؟ صدای نگران کوروش بود که با اضطراب صدام میزد. هر زده خواستم از پله ها برم پایین که حمیدرضا تیر آخر رو به قلبم زد. یغما خانم، آخر همین ماه عروسی هانی است. خود دانی اگه دوست داری دخترتو تو لباس عروس ببینی باید قید این مرتیکه رو بزنی. بغضم سربا کرد و با گریه پله ها رو برگشتم پایین. مطمئن بودم اینا همه دسیسه های بابا خانه. وگرنه من خوب پسرم رو میشناختم. به این راحتی کوتاه بیا نبود. مگه میشد من بعد از این همه آبروریزی برگردم تو این خونه؟ اصلا برمیگشتم که چی بشه؟ هیچ رقمه با عقل جور در نمی اومد. اما بچه ها اونا هم یه طرف قضیه بودن. خدای من این چه دوراهی سختی بود که روبروی من قرار داشت. دخترم داشت عروس می شد بدون اینکه من باشم. خدایا چی به سر زندگی ما ورده بودم. هنوزم کوروش با مشت به در می کوبید. با همون حال خراب دری رو که کوروش به جونش افتاده بود باز کردم که مشتش تو هوا خشکید. کجایی تو عزیزم؟ چرا این همه لفتش دادی؟ این چه قیافه‌ایه؟ چت شده؟ صورتش از حرص کبود بود و معلوم بود از دست تک تکمون عصبانیه. زور زدم به صورتش. خدایا این مردی که اینطور عاشقانه منو میپرستید و منم کمتر از اون عاشقش نبودم ارزش این همه مصیبت رو داشت. ارزش بی مادر عروس شدن دخترم، ارزش بی آبرویی خودم. یه ور ذهنم میگفت ارزششو داشت، اون ور میگفت نه. که یهوی آن حس کردم درد شدیدی توی بدنم پیچید. دردی غیر قابل تحمل و بسیار شبیه به درد زایمان. با نگرانی دور و برم و پاییدم. نه بابا خان بود نه سجاد و کوچه حسابی خلوت بود. کوروش از رنگ پریده و اخمایی در همم فهمید درد دارم. یا خدا چت شد؟ دست انداخت زیر بغلم و سعی کرد کمکم کنه که او حس کردم تمام بدنم خیس شد. خوب میدونستم از شدت اضطراب این بلا سرم اومده. ولی چی کار میتونستم بکنم؟ کوروش با دیدن حاله آب زیر پام که کف کوچه رو خیس کرده بود خودشو باخت. یا خدا بیچاره شدم. یغما الان باید چی کار کنم؟ تموم فکرم پیش حمیدرضا بود، پیش هانیه. همون لحظه‌ای که طفل معصومم تو شکمم داشت تقلا می‌کرد واسه اومدن، قلبم داشت واسه اون دوتا می‌تپید. کوروش زوری سوار ماشینم کرد. دردم لحظه به لحظه داشت بیشتر می‌شد. وقتش بود. درست سر بزنگاه داشت میومد که خودی نشون بده و بگی منم قدر اون دوتا بهت نیاز دارم و حتی بیشتر. درد کشیدم.
گریه کردم ولی دم نزدم. کوروش دستپاچه و نگران رسوندم بیمارستان. همون جایی که بالغ بعد 10 سال توش کار کرده بودم. اگه حالم بهتر بود و جون داشتم ممانعت میکردم و میگفتم ببرم یه شهر دیگه. ولی نه حال خوبی داشتم نه حتی کوروش ذره‌ای به حرفام توجه میکرد. هول زده دوید و یه صندلی چرخدار آورد. پرستاری که پشت سرش دوید سمتم همکار قدیمیم بود. میونه اون همه درد یهو خجالت کشیدم. تو نگاه اول متوجه من نشد و حالمو از کوروش پرسید. اما وقتی نشست پیش پام تازه چشمش به صورتم افتاد و ماتش برد. یغما. کاش زمین دهم باز میکرد و منو میبلید. اما بعد از اون همه بی‌آبرویی توی اون شهر دوباره پام به اینجا باز نمیشد. کوروش این پا اون پا میکرد. معلوم بود که از تعلل پرستار حسابی لجش گرفته. کجایی تو دختر؟ کوروش کلافه نزدیکتر شد. خانم میخوای جای شاخ سلامتی ببریمش تو؟ دردش گرفته. میترسم بلایی سر خودش و بچم بیاد. پرستار شوکه نگاش کرد. بچه‌تون؟ و وقتی دید کوروش چیزی نمیگه رو کرد به من. وا برادر شوهرته؟ آره. اون که میگفتن از تو خیلی جوان‌تره. میونه اون درد کشیدن و نمیدونستم از دست اون زن به کجا فرار کنم که کوروش با دست پسش زد و صندلی چرخدارم و هل داد سمت بیمارستان. خانم الان وقت جیجی باجی کردنه. میگم زنم درد داره. بچم داره دنیا میاد. پرستار تا چند لحظه همونجوری همونجا موند. میدونستم اومدنم با این وضع به این بیمارستان عین بمب صدا میکنه و همینطورم بود. صدا کرد. بعد از اینکه به زایشگاه منتقل شدم و ماما اومد بالا سرم یکی یکی تمام آشناها اومدن دیدنم. ولی از اونجایی که پرستار اولی شرح کامل ماجرا و رفتار کوروش داده بود هیچ کس دیگه سوالی ازم نپرسید. 12 ساعت تموم درد کشیدم تا دکتر بالاخره تشخیص داد ضربان قلب جنین افت کرده و امکان زایمان طبیعی نیست و باید عمل بشم. وقتی تختم و هل میدادن سمت اتاق عمل یهو کوروش رو دیدم که بیکس و غریب و مظلوم توی راه رو چپ و راست میرفت. اما تا نگاهش به من افتاد دوی سمتم و دستم و گرفت. عشقم نترس. خب تو قوی ترین زن دنیایی. از پس اینم برمیای. تو رو خدا تنهام نذار تنها تر از اینی که هستم بشم. باشه قربونت برم. قول بده بهم. دستام تو دستش بود و غریبانه نگام میکرد و مظلومانه التماس. نمیدونم چرا اونقدر دلم به حالش میسوخت. به حال تنهایی و غربتش. آخه من چطور میتونستم این مردو برای بار چندم رها کنم؟ نه، این امکان نداشت. به اتاق عمل که رسیدم فقط آمپول بیهوشی تونست از فکر و خیال و قصه جدام کنه تا برای چند ساعتم که شده تو عالم بی خیالی غوطه ور بشم. چند ساعت بعد وقتی توی اتاقی تک و تنها چشم باز کردم کسی کنارم نبود جز یه سبد گل رنگارنگ مصنوعی. شکمم تا حد زیادی سبک شده بود و دلنگران بچه‌ای بودم که تا به حال ندیده بودمش. بی هوا یاد ماجرای آشنای دوری افتادم که سالهای پیش میخواست بچه‌ش رو به خانواده دیگه‌ای بسپره و عزیز میگفت قبل از اینکه بچه رو ببینه باید این کارو بکنه تا بتونه راحت ازش دل بکنه. منم بچه‌مو ندیده بودم. پس یعنی وقت دل کندم بود. یعنی باید بچه رو به دست کوروش میسپردم و از زندگیش خداحافظی میکردم و میرفتم. یعنی باید خام نقشه های بابا خان میشدم که میخواست من رو به این خونه بکشونه و با هم مثل یه اسیر دربند رفتار کنه. من 20 سال تموم توی اون خونه زندگی کرده بودم. بیشتر از اونچه که پدرم رو دیده بودم بابا خان رو دیده بودم. اگه بیشتر از بچه های خودش نه اما کمترم نمیشناختمش. خط قرمز اون ناموسش بود و امکان نداشت که من برگردم و آب از آب تکون نخوره و کسی چیزی بروم نیاره. حرفایی هم که حمید رضا میزد حرفای بابا خان بود که دیکته شده بود بهش. خدایا من باید چی کار میکردم؟ 40 روز بعد قلم سرمدونو به سرمه آغشته کرده و توی پلکم کشیدم و از انتهای چشمم کمی بیرونتر ادامش دادم. سیاهی مژه هم با همین کار چند برابر شد و خستگی رو تا حد زیادی از صورتم برد. بافت موهامو آروم باز کردم و شونه به دست گرفتم تا موهامو مرتب کنم که چشمم از تو آینه به چشمای عسلیش افتاد. این بار یه جوری بردیم بهشت که دیگه بر نمیگردم. لبخند ملیحی زدم و شونه رو روی موهام کشیدم. قصد داری دیوونم کنی؟ یه تای ابرومو دادم بالا. چرا؟ هیچ میدونستی دیدن تک تک این صحنه ها آرزوی من بود. آرزوی محالم. همیشه تو رویاهام این صحنه ها رو میدیدم. دیدن تو با این صورت بزک کرده روبروی صندلی خونه من در حالی که داری اون ابریشم‌ها رو شونه میزنی. تنم یهو گر گرفت و با برخورد دستش به بازوی برهنم به لرزه افتاد.
کاش خدا این زندگی رو از سرم زیاد ندونه یغما و بذاره حداقل 40 سال دومو خوش باشم. پا شدم و چرخیدم سمتش. دماغم ماس با دماغش بود و حرم گرم نفساشو روی صورتم حس می‌کردم. زیادی چیه قربونت برم. من و تو دست کم 50 سال از این زندگی طلبکاریم. خندید. یه خنده سرمست. 10 سالم تو بهش اضافه کردی؟ آره جونم. اون عمر سپهره. ما اگه سر وقتش ازدواج کرده بودیم، اون الان دست کم 10 سالش بود. یهو لبخندش دوز شد رفت هوا. ناشکر نباش. تو رو خدا. میترسم. همینی هم که هست غنیمته. باشه جونم. ناشکر نبودم. ولی زیاد پیش می اومد که به این فکر کنم و جواب چراشو از خدا بخوام. که چرا ما باید این همه عذاب میکشیدیم؟ چرا من باید برای داشتن عشقم از بچه‌ها آبروم میگذشتم؟ مگه چه جرم و گناهی مرتکب شده بودم؟ خلاف شرع که نکرده بودم. اما خلاف عرف اون روزا چرا؟ خلاف عرف اون روزای جامعه رفتار کرده بودم. یه جورایی تاب و شکنی کرده بودیم. اون روز بعد از خوردن صبونه مفصلی که کوروش شیده بود، راه افتادیم سمت محضر. دل تو دلم نبود که برای همیشه زنش بشم. دائم و رسمی. صاحب دفترخونه برامون شاهد جور کرده بود. روز قبلش کوروش بهم خبر داد که واسه شهادت عقد حامد و برادرش میان. اما من به شدت مخالفت کردم. از هر آشنایی واهمه داشتم. از اینکه سر به زنگا تمام کاسه کوزه‌ها بریزه به هم ترس داشتم. دلم میخواست تو سکوت و آرامش و بدون حضور هیچ آشنایی عقد کنیم. هرچند بیش از حد غریبانه و با حضور سپهر عجیب بود. ولی بهتر از زخم خوردن دوبارمون بود. عاقد که شروع کرد به خوندن صیغه عقد، در کنار خوشحالی یهو دلم گرفت. نه از غربت خودم، که از غربت کوروشم. واسه خاطر جای خالی ننه سغرا و آرزویی که روی دلش موند و با خودش به اون دنیا برد. کوروش که بی هوا دستمو گرفت، تپش قلبم بیشتر شد و بغضم سر پا کرد. توری روی صورتم نبود که اشکمو بپوشونه و من شرمم میشد از اون گریه ها که حتی درست درمون نمیدونستم به خاطر چیه. به خاطر شوق وصاله، یا اینطور غریب و بیکس بودنمون، یا به خاطر بچه‌ها که با این کار واسه همیشه از دستشون میدادم. نمیدونم. اما با همون صورت خیس از اشک، با صدایی لرزون به عاقد بله گفتم، تا برای اولین بار به میل خودم و نه به اجبار کسی به عقد مردی در بیام که بیش از حد خاطرشو میخواستم، که در کنارش خود واقعین بودم، که در کنارش عزت نفس داشتم، که نیاز نبود بله قربانگو باشم. میتونستم آزادانه حرفمو بزنم. میتونستم تو این یه باری که به دنیا اومدم و حق زندگی دارم طعم عشق رو بچشم. به عقد هم که در اومدیم، کوروش لبخند به لب، در حالی که با یه دستش سپهر رو بغل گرفته بود، با دست دیگش سعی کرد از تو جیب کتش جعبه یه مخمل قرمزی رو بیرون بیاره. ببخش اگه کم چش خوشگلم. چون میدونستم با اساس خونه بیشتر خوشحال میشی، سعی کردم بیشتر دخل این ماهمو واسه اسباب اساسیه بذارم. ولی این هدیه شگون داره. از طرف من و پسرم و ننه سغرا. وقتی اسم ننه سغرا رو آورد، به وضوح بغض توی صداشو متوجه شدم. جعبه رو ازش گرفتم و تشکر کردم. وقتی بازش کردم، چشمم به یه سینه ریز خیلی قشنگ افتاد که حسابی برق میزد. سینه ریزی خوشتراش با کلی آویزه پولکی. خیلی قشنگه کوروش جان. دست درد نکنه. نه به قشنگی چشمات عزیزم. فقط کاش گریه نکنی که تمام زحمات صبحت رشته شد. اول گیش نگاش کردم و بعد که یاد سرمه های صبح افتادم اشکم بند اومد. وای خاک عالم. خندید و از روی صندلی بلند شد. پاشو جونم. پاشو امضاها رو بزنیم و بریم تا عاقد نترسیده. فقط خدا میدونه با چه حالی امضا زدم و دائم پای چشمم دست میکشیدم تا سیاهیش از بین بره. کارمون که تموم شد با عجله از محضر زدیم بیرون. زود باش دیگه کوروش. بیا درو باز کن برم تو ماشین تا بیشتر از این با این قیافه مسحکه عام و خاص نشدم. بی خیال و خوشحال داشت سلانه راه میرفت و شکلاتی رو که عاقد بهمون داده بود باز میکرد. شوخی کردم جونم. به خدا چشمات عین همیشه خوشگله. حتی خوشگل‌تر از همیشه. وقتی اون همه بی خیالی شدیدم، شک کردم و خم شدم سمت آینه ماشین که یهو با دیدن صورت بی‌نقصم وا رفتم. هیچ سیاهی و رنگی روی صورتم نبود. حتی آرایشم جا افتاده تر و بهتر از صبح شده بود. تا خواستم برگردم سمتش و به جونش غر بزنم، صداشو از بیخ گوشم شنیدم. خواستم دیگه گریه نکنی چش خوشگله. امروز بهترین روز زندگیمونه ها. نکنه یادت رفته. با همین یه جمله تمام حرصم خوابید و جاش یه لبخند نشست. شانس آوردی، امروز بهترین روز زندگیمونه. وگرنه خندید و در ماشین رو باز کرد و سپهر رو داد بغلم.
بشین که حالا وقتشه بعد از 1.5 ماه واسه گل پسر شناسنامه بگیریم. راستی که اون روز بهترین روز زندگیمون بود. لبامون بی اختیار به خنده باز می شد و چشمامون از اشک شوق خیس. ظهر نشده شناسنامه سپهر با اسم من و کوروش توی دستم بود. کجای زندگیم این همه احساس خوشبختی کرده بودم؟ هیچ جا. به خدا که هیچ وقت اینقدر خوشبخت نبودم. تمام دلخوشی من توی این 34 سال زندگی هانیه و حمیدرضا بودن که خدا همونم ازم گرفته بود. خب عروس خوشگلم، واسه نهار عقد کنون بریم یه رستوران خوب. موافقی؟ گفتم موافق که هستم، اما فردا مهمون داریم. کلی کار سرم ریخته. عروس که نباید کار کنه. تو امروز تماما عروسی. فردا هم کمکی داریم. شامم که از بیرونه. دیگه کاری نمیمونه. تو دلم از این همه ناز خریدنا و توجه کردناش قنداب میشد. از اینکه اینطور مرکز توجهش بودم و عین پروانه دورم میچرخید و واسه لحظه به لحظه ی روزامون حواسش بود که من دست تنها نمونم یا یه وقت کار و بارم زیاد نشه و اذیت نشم با یه بچه کوچیک تو دستم. ولی با تمام اینا تو تک تک لحظات خوشم یه چیزی کم بود. انگار یه حفره کوچیک کنج دلم ایجاد شده بود که تمام خوشی‌هام ذره ذره ازش بیرون میریخت و اونم نبوده بچه‌هام بود. ظهر اون روز 3 تایی رفتیم یه رستوران شیک. کنار کوروش بودن توی هر حالی لذت بخش بود. حتی اگه مجبور می‌شدی وسط رستوران دکمه‌های پالتوی نوعت رو باز کنی و به دور از چشم مردم به بچه 40 روزت شیر بدی. از اون طرفم عشقت رو به رود نشسته باشه و تیکه تیکه کباب بزنه سر چنگالو بذاره تو دهنت. با کوروش دنیای سیاه و سفیدم رنگی تر از هر رنگی شده بود. خنده هام از ته دل و بدون ترس بود. خود واقعین بودم. اونطوری که یه عمر دوست داشتم باشم. اعتماد به نفس از دست رفتم به هم برگشته بود. گریه هام از سر شوق و گاهی دلتنگی بود. نه از سر ترس و حسرت. بعد از نهار رفتیم شابدالعظیم و زیارت کردیم و تا شب توی خیابونا گشتیم. دیگه تهران اصلا برام غریب نبود. حالا دیگه گوشه به گوشه این شهر برام پر از خاطرات خوش زندگی شیرینی بود که با کوروشم شروع کرده بودیم. نیمه های شب وقتی برگشتیم خونه اونقدر سرخوش و خوشحال بودم که میتونستم یه دور دیگه با پای پیاده کل شهر رو گست کنم. کوروش سپهر رو گذاشت روی تخت 2 نفرمون و خودشم با همون کت و شلوار برازنده‌ای که واسه دامادیش خریده بود کنارش ولو شد. با بچه دوماد شدن خیلی سخته. عروس شدن سخت‌تر. آسفالت شدیم از بس امروز زدیم بغل تا کهنه آقا رو عوض کنیم یا شیرش بدی و آراغش رو بگیری. به غرغر کردنش خندیدم و دکمه پالتومو باز کردم. تقصیر اون نیست آقا کوروش. من و تو دیر عروس و دوماد شدیم. تا خواست حرفی بزنه چرخیدم سمتش. کوروش جانم، باشو برو بیرون، میخوام لباس عوض کنم. یهو صداش هرسی شد. کجا برم؟ انگار تو هنوز باورت نشده من شوهرتم. درسته 40 سال خواجه بودم، ولی از امشب ناصرالدین شاهی هم واسه خودم. اینو گفت و با هرس کشوندم سمت خودش که هر زده پسش زدم. تو رو خدا برو بیرون، میخوام غافلگیرت کنم. خواهش میکنم کوروش. لبخند شیطونی روی لبش نشست و انگشت تهدیدش آورد بالا. فقط 1 دقیقه. بیشتر بشه درو میشکنم میام تو. باشه آقا، برو. همینطور که از پشت سر هلش میدادم رو به بیرون، به محض اینکه پاشو گذاشت درو بستم و قفلش کردم که غرغرش بلند شد. ده نداشتیم دیگه. چرا درو قفل میکنی یغما؟ به خدا 1 دقیقه بیشتر طول بکشه درو میشکنم. حالا خود دانی. همون جور که شروع کردم به در آوردن لباسام خندیدم و گفتم سر و صدای زیادی به ضرر خودت آقا. میدونی که اگه سپهر بیدار بشه تا 2 ساعت دیگه نمیخوابه. پس لطفاً آروم باش و سکوت رو رعایت کن. با این حرفم چنان ساکت شد که تونستم با خیال راحت به کارم برسم. چند روز پیش به دور از چشمش و به خیال امشب لباس شبگی پور سفیدی گرفته بودم. همینطور یه لباس خواب حریر نباتی. هنوز شکمم کمی برآمده بود و رد بخیه‌های عملم به سرخی میزد. اما هیچ اشکالی نداشت. عشقی که بعد از 20 سال به وصال رسیده بود و باید بیش از اینا بهش بها میدادم. لباسم اونقدر قشنگ بود که چیزی کم از لباس عروس نداشت. کمی کرم نرم کننده به پوستم مالیدم و لباسو پوشیدم. موهامو باز کردم و سرمه و رژ لبمو تمدید کردم. و چراغو خاموش کردم و به جاش چراغ‌خوابو روشن کردم. عین یه دختر بچه 14 ساله بکر قلبم به تپش افتاده بود. کلید درو که توی قفل چرخوندم در بی هوا باز شد. معلوم بود واسه باز کردن اون در داشته اون پشت ثانیه شماری می‌کرده. شد 6 دقیقه و 48 ثانیه. نگاهش که به هم افتاد باقی حرفش یادش رفت. خیره نگاه می‌کرد.
ولی برخلاف تصورم به جای نگاه کردن به اون لباس شبگی پور یقه باز به صورتم نگاه میکرد. گفتم که امروز میرم بهشت و بر نمیگردم. اینم حوری بهشتیش. خندیدم و سپهر رو با احتیاط از روی تخت برداشتم و دادم بغلش. بگیر ببرش تو اتاق خودش. درم باز بذار که اگه بیدار شد بفهمم. به زور چشم از صورتم گرفت و رفت. گفتم که دوماد شدن با بچه سخته. قدیمی‌ها یه چیزی سرشون میشد که میگفتن اول دوماد شو بعد بچه بیار. اینا رو گفت و شروع کرد قاه خندیدن. از خندش منم خندم گرفت و چرخیدم رفتم سمت آینه تا خودم رو ببینم. قدر 20 سال پیش زیبا و چشمگیر نبودم. ولی همین الانشم به اندازه خودم بر و رو داشتم. و اون شب از تمام شبای این 20 سال به نظرم زیباتر شده بودم. چشمام میخندید. شور و شوقی توش بود که هیچ وقت ندیده بودم. از تو آینه دیدمش که با کت و شلوار دومادی سمتم قدم برداشت و دستشو دور کمرم حلقه کرد. اگه امشب تو لباس عروس نمیدیدم دق میکردم. هر چقدرم میخواستم به روی خودم نیارم و نقش بازی کنم و بگم مهم نیست نمیشد. من تمام عمر آرزو داشتم یه همچین شبی تو رو توی این لباس ببینم. فقط حیف چی عزیزم؟ حیف که هیچ کس نیست یه عکس قدی درست سرمون ازمون بگیره که قابش کنم قد کل این دیوار و میخوبش کنم جلوی چشم انظار عموم تا همه بفهمن یغمای من دیگه عروسم شده. عروس همیشگیم که تا آخر عمر هیچ کسی حق نداره نگاه چپش کنه. خندیدم. خنده‌ای که تهش غم داشت و هر دومون میدونستیم دلیلش این همه سال حسرته که هر چقدرم که میخواستیم به روی خودمون نیاریم نمیشد. سرشو تو گودی گردنم فرو کرد و بو کشید و من اون موقع تازه یادم افتاد که یادم رفته عطری اتکلونی چیزی به تنم بزنم. فقط کمی کرم زده بودم که بوی خاصی نداشت. بوی گل میده تنت. بوی گل یاس. با خودم گفتم حتما الکی میگه تا دلم خوش بشه. ولی نه. اگه از نظرش اینطور نبود چرا اینقدر عمیق و از ته دل بو میکشید؟ میای بریم ماه عسل؟ شوکه از این پیشنهاد ناگهانیش نگاش کردم. با سپهر به خدا خیلی سخته. نمیشه. اما سپهر خوابه. گیج نگاش کردم که خندید و صورتشو به صورتم نزدیک کرد. پیشونیشو روی پیشونیم گذاشت و آروم چشماشو بست. و همینطور که تو حصار تنش بودم گفت بریم به 20 سال پیش. اهواز تو کوچه پس کوچه های محله آبریز. بریم اون جایی که تو هنوز عروس پناهی یا نشده بودی. اون شبی که ننم اومد خواستگاریت. ولی این بار حاج بابات ردش نکنه. بیا بریم به 20 سال پیش و بدون غم و غصه با ساز و دهل عروس و دوماد بشیم. با بغض بوسه‌ای به چونش که میلرزید زدم. بریم جونم. بریم. لبخند زد و دست تو موهام فرو کرد و سر زد به چشمام. عسلی زلال چشماش وقتی به هم خیره میشد از خود بی خود میشدم. چقدر زنمود خوب آرایشت کرده. موهاتم حتما خاله بیگم جان اینقدر قشنگ برات پیچیده. آره، اما من این کوروش بلد نبودم به اون خوبی نقش بازی کنم و بدون بغض رویا ببافم. با هر حرفی که میزد گره گره بغض قورت میدادم. دستی به کتش کشیدم و گفتم کت و شلوار دومادی خیلی بهت میاد آقا. مسیب برام خریده. اول فرستادنم همون، بعدم که اومدم بیرون خودش تنم کرد. بقیه هم رو سرم نقل میپاشیدن. نه رو بگو. یه گوشه وایستاده بود و منو که تو این لباس میدید همینطور که اسفندشو دود میداد قطره قطره اشک شوق میریخت. یه لحظه گوش کن یغما. صدای ساز و دهلو میشنوی؟ این جماعت تا صبح میزنن و میرقصن اگه من و تو دستمال سرخ دستشون ندیم. صدای ننه سغرا رو میشنوی؟ پشت در وایساده با زنم و تو بقیه. همه چشم به راهن. نمیترسی که جونم؟ یاد شب اول ازدواجم با مجید افتادم و حال خرابی که داشتم و اجبار عزیز و دلی که هیچ جوره با داماد اون هجده کنار نیومده بود. اما مجبور شده بودم سرخم کنم در برابر تقدیرم. بغضی که برای بار هزارم گلومو چنگ زده بود و قورت دادم و گفتم ترس از تو. من یه عمر منتظر امشب بودم. اما کوروش جان یادت نره که پسرمون 4 قدم اون طرفتر تو اتاقش خوابیده و من عروسی نیستم که بخوام دستما. انگشت اشارش رو روی دهنم گذاشت. اینجا اهوازه. سال 1348 تو یکی از اتاقای خونه ننه سغرا. لبخند تو هم با بغضی نشست روی لبم و شروع کردم آروم آروم باز کردن دکمه‌های پیراهنش. پس بذار رخت دومادی که مسیب برات خریده رو خودم از تنه در بیارم. دکمه‌های پیراهنش رو که باز کردم انگار اولین بار بود که اون تنه ورزیدش رو می‌دیدم. انگار باورم شده بود یغمای 14 ساله 20 سال پیشم و این مرد پدر سومین بچم نیست.
بوسه‌ای روی سرشونم نشوند و من احساس کردم که واقعا صدای ساز و دهل توی گوشم میپیچه. من حتی از پشت درم میتونستم صورت ذوق زده ننه سغرا و نگاه کنجکاو و منتظر بقیه رو ببینم. کوروش اونقدر اون لحظات و قشنگ برام توصیف کرده بود که واقعا حس میکردم برگشتم به 20 سال قبل. تو همین حال و هوا بودم که کوروش با یه دست بغلم کرد و روی تخت خوابوندم و همین که خیمه صدروم گفتم مگه قرار نبود اهواز بمونی؟ نمیشه جونم، نمیشه دیگه اهواز بمونی. این تنی که بوی مهر مادری میده و جای زخمی که روی شکمت هنوز سرخه نمیذاره یادم بره چیا کشیدیم که الان اینجاییم. آروم زمزمه کردم اما کوروشم، من و تو شاید اگه 20 سال پیش به هم میرسیدیم اینقدر همو نمیخواستیم. نه، اینو گفتم و همونطور که خیمه زده بود روی چشمای عسلیشو بوسیدم که گفت نه جونم، تو 20 ساله که بت منی. راست میگفت. کوروش از من عاشق‌تر بود و من تازه چند سالی میشد که به اون حد از عاشقی رسیده بودم، یا شایدم چند صباحی. واسه همین بهش گفتم تو هم الان بت منی، بعد از خدا تو رو میپرستمت. ولی 20 سال پیش شاید من مثل تو نبودم، فقط یه دوست داشتن ساده و یه عشق عاشقی معمولی بود. اینو که گفتم منو در آغوشش کشید که یهو صدای گریه سپهر بلند شد. زیر لب غرید ای بر پدرش که خودم باشم لعنت. خندیدم و گفتم زود برمیگردم، نخوابی یا؟ لباس خوابی که از قبل خریده بودم و دلم میخواست اون شب بپوشم و هولکی برداشتم و پوشیدم و دویدم سمت اتاقش. تو آغوشم گرفتمش و سعی کردم بخوابونمش. نیم ساعتی طول کشید تا خوابش برد. امید نداشتم وقتی برمیگردم توی اتاق کوروش بیدار باشه. ناامید و کلافه با ذوقی کور شده بعد از عمری حسرت و ماها انتظار برگشتم تو اتاق که یهو توی اون نور کم چراغ خواب با 2 چشم روشن براق غافلگیر شدم. شیطون نگاه میکرد و یه لبخند شیطون تر روی لبش بود. گفتی خوابیده و دیگه از شرش خلاص شدم. آره عروس خانوم. خندیدم و خودم رو انداختم تو بغلش. کوروش نمیدونست که منم اندازه اون آتش رسیدن بهشو داشتم، وگرنه که به کل زندگی 20 سالم پشت پا نمیزدم. صبح روز بعد من زودتر از کوروش از خواب بیدار شدم و دوباره همون لباس شبگی پورو پوشیدم و میز صبونه رو چیدم و به سپهر رسیدم تا بالاخره کوروش بیدار شد. وقتی منو با اون لباسی که بی شباهت به لباس عروس بود دید، خنده شیطونی کرد. مثل اینکه دیشب زیادی بهت خوش گذشته خانم. حتما انتظار داشت خجالت بکشم و عین دخترای 14-15 ساله به بازوش چنگ بزنم و بگم ولی عین خودش با شیطنت خندیدم. چرا که نه؟ قدر 20 سال حسرت تو کشیدم. جا خورده کمی مات نگام کرد و بعد شروع کرد بلند بلند خندیدن. باشه یغما خانم، به خدمتت میرسم. صدای خنده سرمستانش که تو خونه میپیچید دلم ضعف میرفت. 2 تایی صبونه خوردیم و خونه رو مرتب کردیم واسه شب. حدوداً 30 تایی مهمون داشتیم که همه از رفیق رفقا و همکارای کوروش بودن. اما من جز حامد و زنش کسی رو نمیشناختم. بعد از خوردن صبونه که بیشتر وقت نهار بود، کوروش سپهر رو گرفت تا من به خودم برسم. واسه اون شب یه پیرهن گلبهی مخمل خریده بودم که گلای ریز زرد رنگ داشت با آستینای پفی که بلندی دامنش تا ساق پام میرسید. موهامو به زور بیگودی پیچیدم و آرایش دیروزی رو دقیقاً روی صورتم تکرار کردم. نیروی کمکی هم یه خانم جا افتاده بود که یکی از همکارای کوروشون رو معرفی کرده بود. 5 عصر بود که همه چیز حاضر شد. اول از همه حامد و مهسا رسیدن که کیک بزرگی با خودشون آورده بودن. قد شناسانه با حامد نگاه کردم. گرچه مهسا ظلم بزرگی در حقم کرده بود، ولی دلیل نمیشد چش روی خوبی‌های حامد ببندم و نادیده بگیرم لطفای مکرری که در حقمون میکرد. حامد و کوروش گرم صحبت شدن. مهسا به بهونه دیدن سپهر خودشو به هم نزدیک کرد. منو نبخشیدی هنوز؟ دلخور نگاش کردم. تو بودی میبخشیدی مهسا؟ نه، ولی خیلی پشیمونم. به خدا لیلا گولم زد. کلا سرم گذاشت. دوست نداشتم شبمون با حرفاش خراب بشه. واسه همین ازش فاصله گرفتم و گفتم گذشت و رفت. ولی هیچ وقت یادم نمیره که چی کار باهام کردی. مهسا با شنیدن این حرف کمی تو خودش رفت. ولی زود خودش رو جمع و جور کرد و قیافه عادی گرفت. هوا که رو به تاریکی میرفت، تعداد مهمونا رفته رفته بیشتر میشد. زمستون بود و برف ریزی از آسمون میبارید. خونه یه کوچیکمون اما پر از مهمونایی بود که من با خوشرویی با تک تکشون صحبت میکردم. ولی هیچ کدومو نمیشناختم. اما در عوض اونا خوب از تمام خم و چم زندگی و قصه عاشقیمون خبر داشتن.
ساعت 9 شب بود. درست وقتی که خیال می‌کردم دیگه تمام مهمونا رسیدن و میتونیم کیکو ببریم و بین مهمونا تقسیم کنیم و بعدش بریم واسه خوردن شام که یهو زنگ در حیاط به صدا در اومد. برگشتم سمت کوروش. کوروشان، مگه هنوز کسی مونده؟ ابرو بالا انداخت و راه افتاد سمت حیاط. سپهر رو که تازه از خواب بیدار شده بود بغل کردم و پشت پنجره وایسادم و زل زدم به کوروش و دری که داشت باز میشد. زن و مرد جوانی وارد حیاط شدن و کوروش با هر دو دست داد. زن خوش قد و بالا و خوش لباسی بود، با پالتوی قهوه‌ای خزدار و چکمه‌های پاشنه‌دار. چشم ریز کردم ببینم کیه که با دیدن یغمای 20 سال پیش در کنار مرد غریبه‌ای حس کردم عقلمو از دست دادم. به خدا که انگار خود من بود که داشت شونه به شونه یه مرد خوش قد و بالایی به هم نزدیک میشد. نمیخوای بری استقبالشون؟ شوکه برگشتم عقب. حامد بود که سعی داشت سپهر رو ازم بگیره. کیه؟ با تعجب نگام کرد. نشناختی؟ هانی است دیگه، دخترت. تنم خیس عرق شد و دوباره خیره شدم به زن جوانی که از من زیباتر و برازنده تر بود. یعنی این هانیه من بود که این همه خانم شده بود. تو فکر و خیالم غرق بودم و اونا دیگه رسیده بودن جلوی ایوون و حالا هانیه هم میتونست منو ببینه. از ذوق بود یا شدت دلتنگی نمیدونم، ولی هرچی که بود جوری پر کشیدم سمتش که یادم رفت از سر و ریخت عروسوارم جلوی تازه دامادم خجالت بکشم. بهش که رسیدم و لبخند رضایت بخش روی لبش رو دیدم به خودم جرأت دادم واسه بغل کردنش و همینطور بوسیدن صورتش که هنوزم بوی نوعروسی میداد. با ذوق در گوشش گفتم الهی مامان قربونت بره، چه خانومی شدی واسه خودت. کمی ازم فاصله گرفت و سر زد تو چشمام. مامان چشمات چقدر قشنگ شده، انگار میخنده. با خجالت ازش جدا شدم و رو کردم به مرد جوون کنارش که با لبخند نگامون میکرد. سلام مامان، مهدیم، همسر هانیه. به سر و ریخت موجه و مرتبش نگاه کردم و تعجب کردم از این انتخاب خانلی و خوش سلیقگیش. سلام مهدی جان، لطف کردی اومدی. خوش اومدین. وظیفه بود. لطف چیه؟ هانیه جون خیلی دلتنگیتون بودن، ولی کوروش خان گفتن صبر کنیم تا امشب. میخواستم همون شبی که رسیدیم تهران بیام دیدنت مامان، اما عمو کوروش نذاشت. نمیدونستم از بودن هانیه تو خونم ذوق کنم یا از سورپرایز کوروش ذوق کنم یا نه اصلا از این کارش هرس بخورم که چرا نذاشته همون چند روز پیش که اومدم بیان پیشم، یا نه کلان اشک بریزم به پای حفره توی دلم که کمی پر شده بود. حفره‌ای که با نبود حمیدرضا هیچ جوره پر نمیشد. دوباره بغلش کردم و گفتم انگار دنیا رو به هم هدیه دادن هانی. به خدا اگه این ندیدنت بیشتر طول میکشید دق میکردم و اگه کوروش نبود که تشر نمیزد و به زور نمیبردمون تو خونه تا خود صبح توی همون حیاط زیر برف وای میستادم و باهاش حرف میزدم. قد یه حرف نگفته داشتم با دخترم. وارد خونه که شدیم مهدی رو سپردم به کوروش و دست هانیه رو گرفتم و بردمش توی اتاق سپهر. بیا اینجا ببینم قربونت برم. بذار تا من این بچه رو سیر میکنم تو هم از خودت برام بگی. ازش راضی هستی؟ ببخش منو که روز عروسیت نبودم. بی توجه به حرفای من با ذوق به سپهر نگاه کرد و گفت فدای سرت مامان، مهم الانه که کنار همین. خیلی ازش راضیم. خیلی مرد آقاییه. گرچه خانواده‌اش با خانواده بابا خان عزیز مو نمیزنن، ولی خودش یه پارچه آقاست. حجره پدرش با حجره بابا خان چند تا مغازه با هم فاصله دارن. تازه دارم میخونم واسه دانشکده هنر. مهدی گفته کمکم میکنه تئاتر بخونم. گفته میارتم تهران اگه قبول بشم. و همین جمله آخرش برام کافی بود تا بفهمم بابا خان واسه اولین بار توی زندگیش انتخاب درستی کرده و بیگدار به آب نزده. از حمیدرضا چه خبر مامان؟ خیلی دلتنگشم. با شنیدن اسم حمیدرضا لب ورچید. هیچی، با عزیز و بابا خان زندگی میکنه. عمو سجادم تنهایی طبقه بالاست. تازه از عمه شنیدم عزیز واسه گل پسرش سجاد خان دختر پسند کرده. نمیدونم دوباره قراره کدوم بیچاره ای رو به پای اون بدبخت کنن. آخه اون هنوز دلش به یه سماست. چنان بغضم گرفت که نتونستم چیزی بگم و هانیه که متوجه حال بدم شد دست دور گردنم انداخت. قربونت برم مامان، من برعکس حمیدرضا از همون اولم حقو به تو میدادم. تو جوان بودی، خوشگل و تحصیل کرده بودی، یه عمرم پای من و داداشم نشسته بودی و بزرگمون کرده بودی. ما هم که دیگه از آب و گل در اومده بودیم. آخه حیف تو نبود که زن اون چلغوز بشی یا تنها بمونی. مامان، من از چشمات میفهمیدم دل توی اون خونه خوش نیست. همین چشمایی که الان اینجوری برق میزنه یه اون بود که من غمو فقط توشون میدیدم. اما کوروش خیلی برازنده و خوبه. خیلی مرد آقاییه.
برام گفته که 20 سال به پای عشقت نشسته و صبوری کرده تا بالاخره بهت برسه. با بغض خندیدم. وروجک، تو که این همه با کوروش شیاق شدی؟ از وقتی اومدم تهران. مامان، کوروش خیلی خاطر تو میخواد. سعی کن از این زندگی لذت ببری که حق جفتتونه. نذار فکر و خیال حمیدرضا خوشیتو خراب کنه. مطمئنم اونم یه روز پشیمون میشه و میاد سراغت. دیر یا زود داره، ولی سوخت و سوز نداره. به خدا مامان، اگه بابا خانو اون افکار عهد بوقی و عتیقش نبود، حمیدرضا هم خام میشد. ولی خب اینو گفت و سرشو انداخت پایین که گفتم هانی جانم، تو نمیدونی مادر بودن چه سخته. من دارم از غمش میسوزم و تا وقتی که این تو نیا سراغم، همین آشه و همین کاسه میونه تموم خوشیام و این زندگی قشنگی که تشکیل دادم، همش احساس کمبود دارم. همش یه جای کار میلنگه. خوشیام کامل نمیشن. اون شب با حضور هانیه و کوروش و سپر خوشی من تقریبا تکمیل بود. ولی اون حفره ته قلبم هنوزم هر چند کوچیک وجود داشت. حفره‌ای که حتی تا سالها بعدم پر نشد. یه هفته بعد از مهمونی با کوروش و سپر راه افتادیم رفتیم سمت اهواز. اگه به خاطر ننه سغرا و قبرش نبود، هیچ وقت شاید دیگه به اون شهر پا نمیذاشتیم. چون جز نامردی و بی‌معرفتی برادر و خواهرامون هیچ چیز دیگه‌ای توی اون شهر ندیده بودیم و تمام خاطرات خوش گذشتمون با همین نامردی و بی‌معرفتی از بین رفته بود. وقتی که رسیدیم اهواز، مستقیم رفتیم سر خاک ننه سغرا. کوروش با دل خوش 2 بسته خرما و یه شیشه بزرگ گلاب خریده بود واسه شستن مزار. سپر تو بغلم بود که رسیدیم بالا سر مزارش. اما یهو با دیدن قبر بدون سنگش جوری ته دلم خالی شد که کم مونده بود سپر از تو بغلم ول بشه و بیفته زمین. کوروش جعبه خرما و شیشه گلابو پرت کرد روی خاک و شروع کرد به داد و بیداد کردن. بی غیرتای لاشخور، چطور تونستن این همه وقت قبر مادرمونو بدون سنگ ول کنن اینجا؟ از صدای حوارش سپر ترسید و شروع کرد به گریه کردن. کوروش هرسی برگشت و سپر رو از بغلم گرفت. ببخشید بابای، ببخشید، ولی نمیدونی جیگرم چقدر سوخته پسرم. اینو با گریه گفت و راه افتاد سمت ماشین. خم شدم روی مزار رو بهش سلام دادم و با گریه واسش فاتحه خوندم. چند لحظه بعد کوروش از تو ماشین صدام زد. بیا بریم یغما. جعبه خرما رو روی مزار بغلی گذاشتم و شیشه خورده ها رو با دست جمع کردم و راه افتادم سمت ماشین. حال منم خراب بود. شاید حتی به اندازه کوروش. کنارش که نشستم سپهر آروم شده بود. حالا باید چیکار کنیم؟ هیچی. میریم مسافرخونه تا من یه سنگ تراش پیدا کنم براش سنگ بذاریم. به خدا نامرد عالمم اگه نرم دم خونه این بی غیرتا و توف نندازم تو صورت تک تکشون. ترسیده بازوشو گرفتم. تو رو خدا ولشون کن کوروش. ده ولشون کردم که اینجوری هار شدن. ارثمو که بالا کشیدن، ننه یه بدبختم هم اینجوری غریب گیر آوردن. کوروش اونقدر عصبی بود که به حرفم گوش نمیکرد. راه افتاد سمت شهر و دم یه مسافرخونه وایساد و یه اتاق گرفت و منو سپهر رو گذاشت و خودش به بهونه سنگ قبل از مسافرخونه رفت بیرون. ولی من مطمئن بودم میخواد بره سراغ اونا. هوا تاریک شده بود و هنوز خبری از کوروش نشده بود. عین اسفند رو آتیش بالا و پایین میپریدم و هیچ توجهی حتی به بیقراریای سپهر نداشتم. تراشیدن یه سنگ این همه طول نمیکشید و دل من عجیب گواه بد میداد. اون شب که کوروش سر به زنگا بر نمیگشت، عین کلیا بچه به کمر میبستم و کل شهر رو دنبالش میگشتم. آخر شب بود که برگشت. با گریه در رو به روش باز کردم و تا خواستم شروع کنم به غر زدن به جونش، با دیدن یقه چاک خورده و صورت کبودش دلم ریخت. یا خدا، چی کار کردی کوروش؟ بدتر از حال جسمش، حال روحش بود که منتظر یه تلنگر بود واسه متلاشی شدن. زیر بغلش رو گرفتم و روی تخت نشوندمش. کوروش، کار خودتو کردی؟ اگه نمیرفتم سراغشون و یکی یه دونه توف تو صورت هر کدومشون نمینداختم، دق میکردم یغما. آخه کدوم بچه ای اینقدر بی غیرت میشه؟ اشکال نداره عزیزم. اصلا تقصیر ما بود که زودتر نیومدیم. حالا سنگ قبل سفارش دادی؟ آره، فردا صبح حاضره. میریم میندازیمش رو مزار و بعدم برای همیشه از این شهر میریم. دیگه هیچ وقتم بر نمیگردم. اون شب کوروش تا خود صبح توی خواب هزیون گفت و ناله کرد و منم با ترس و نگرانی بالا سرش نشستم و تا روشن شدن هوا پلک روی هم نذاشتم. آفتاب نزده وسایلمون رو جمع کردیم و رفتیم سراغ سنگ مزار و ظهر نشده کارمون تموم بود. اما دم رفتن وقتی دیدم کوروش کمی آروم‌تر شده، ازش خواستم یه سرخونه نجم خانوم بزنیم. با اینکه مشخص بود اکراه داره از رفتن به اون محله و یادآوری خاطرات تلخی که روزای آخر گذرونده بودیم، اما قبول کرد و رفتیم. 1-2 ساعتی خونه نجم خانوم موندیم و
دیداری تازه کردیم. اما اون شد آخرین دیدار ما با اونا. چون دیگه هیچ وقت به اهواز برنگشتیم و سر مزارم نرفتیم. کوروش معتقد بود یاد ننه سغرا بود که مهمه. یادی که هر لحظه و هر جا تو دل ما بود و نیازی به رفتن سر مزار نبود. یادم سپر 6 ماهه شده بود که تونستم خودم رو راضی کنم که بسپرمش دست یه پرستار و برگردم سر کارم. دلم نمیخواست شغلی رو که به سختی به دست آورده بودم به راحتی از دست بدم. از طریق آشناهای کوروش توی بیمارستان دولتی در تهران مشغول به کار شدم. کوروش توی دانشگاه حسابی جا افتاده بود و سمت خوبی هم به دست آورده بود. و زندگیمون روی روال عادی افتاده بود و رابطه گرمی با هانیه و شوهرش داشتیم. ولی هنوزم غم حمیدرضا به دلم بود و هر بار که راجع بهش با کوروش و هانیه حرف می‌زدم هر دو میگفتن تحمل کن و صبر داشته باش. ولی صبر من سر 1 سال به سر اومد. یه روز صبح که خونه بودم نشستم پای تلفن و شماره خونه خانعلی رو گرفتم. اون روزا سپهر 1 ساله شده بود و هانیه هم مهاجرت کرده بود به تهران و دانشجوی ترم 1 دانشکده سینما تئاتر بود. عزیزا صدامو شناخت، شروع کرد به بد و بیراه گفتن و فحش دادن و حتی درس خوندن و به قول خودش قرتی شدن هانیه رو هم از چشم من دید و تا تونستی 4 بارم کرد که دخترم هم کشوندم سمت خودم. ولی خدای بالا سر شاهد بود که من توی تصمیم هانیه واسه مهاجرت به تهران و رفتم به دانشکده تئاتر هیچ نقشی نداشتم. و از همون سال بود که رابطه ی هانیه هم با خاندان پناهی قطع شد. خودش که از این اتفاق به شدت راضی بود. ولی من نگران حمیدرضا بودم. و بعد از اون تنها پل ارتباطی من و اون خانواده شد مارالی که هر چند وقت 1 بار به زور و با 1000 مشقت میتونستم باهاش تماس بگیرم و خبر از پسرم بگیرم. سپهر 6 ساله شده بود که مارال خبر داد حمیدرضا داره داماد میشه. دیگه افسار دلم دست خودم نبود. دیگه هر چقدر کوروش و هانیه میگفتن نه، به خرجم نمیرفت که نمیرفت. باید میرفتم دیدن پسرم. باید تو رخت دومادی میدیدمش و ازش معذرت میخواستم. شاید حق با اون بود. شاید اشتباه از من بود که پا روی غیرت جوونم گذاشته بودم. زندگیم اونقدر شیرین بود که گاهی فکر میکردم خوابم و هر آن ممکنه که کسی بیاد و از خواب بیدارم کنه. زندگی در کنار کوروش منتهای خوشبختی بود. اما امان از دل مادر که بدون دیدن فرزندش آروم و قرار نمیگیره. بهار سال 75 بود که با کوروش و سپهر روحانیه و شوهرش راهی شدیم. راهی شهری که قسم خورده بودم دیگه پاتوش نذارم. ولی مگه مهر مادری میذاشت؟ من مادر بودم و دلتنگ. به کوچه منزل خانعلی که رسیدیم و چشمم به ریسه های رنگی آویزون شده از در و دیوارش افتاد، بغضم شکست. هانیه دلداری میداد که درست میشه، ولی من امیدی نداشتم. از دور وایسادم و جشن عروسی پسرم رو نگاه کردم. چقدر آقا و مقبول شده بود. چقدر اون کت و شلوار دامادی بهش میومد. عروسم اما زیر انبوهی از تور و شنل و شال و چادر گم شده بود. وقتی خواستم وارد خونه بشن، دسته در رو چنگ زدم تا پر بکشم سمتش. ولی هانیه مانعم شد. نه مامان، تو رو خدا، خواهش میکنم جشنشو به هم نزن. میدونی که حمیدرضا چقدر تند و عصبیه. بغض کرده تو صندلی فرو رفتم. آخر شب وقتی کوچه خلوت شد و عروس و دوماد رفتم به خونه روبرویی که از ما را شنیده بودم خانعلی براشون خریده بود، بالاخره دلمو به دریا زدم و رفتم سمت خونش. نیمه شب بود و محل خلوت و سوت و کور. با سرانگوش به در حیاط کوبیدم و چند لحظه بعد صداشو شنیدم. کیه؟ بابا خان، شمایید؟ چیزی نگفتم تا در باز شد. تشنه و پر حسرت زور زدم به صورت ستیغ شدهش که با دیدن من داشت رفته رفته سرخ میشد. حمید جان، چی شده؟ صدای ظریف عروسم بود که از پشت سرش نمایان شد. چقدر ظریف و خوشنگار بود. اینجا چی میخوای؟ اومدی به بهترین شب زندگیم گند بزنی؟ اومدی زندگیمو خراب کنی؟ باورت نمیشد بعد از تو بتونم سر پا بشم. نه؟ بغض کرده نالیدم. نگو اینجوری مامان. الهی تصدقت بشم. به خدا دلتنگت بودم. دستشو گذاشت تخت سینم و هرسی هلم داد وسط کوچه. طوری که نزدیک بود بیفتم و آروم خورید. دل؟ مگه تو دلم داری؟ برو رد کارت زنی که من مادرم و همون 4 سال پیش خاک کردم. یه سنگ سیاه هم گذاشتم روش. اگه میبینیم داد و هوار نمی کنم به خاطر اینه که نمیخوام بابا خانم بفهمه. آخه قلبش مریضه. برو دیگه نبینمت این ورا. با چنان لحن محکمی حرف میزد که مطمئن شدم هیچ ردی از دلتنگی تو دلش نیست و من واسه همیشه واسش مردم. هانیه و کوروش دویدن سمتم و سعی کردن قانعم کنن تا برگردم که حمیدرضا با دیدن هانیه پوزخندی زد. مرداب همینه دیگه. هر کی بره سمتش میکشه تو خودش. تو هم شدی لنگه این زن. خوب همو پیدا کردین. خدا در و پاشنه رو خوب واسه هم جفت و جور میکنه. با این حرفش قلبم شکست.
چرا خیال می‌کردم اگه شب عروسیش برم دیدنش دلش به رحم میاد. چطور یادم رفته بود که این پسر به جای اینکه خونه من تو رگاش باشه یا حتی مجید خدا بیامرز خونه بابا خانش تو رگاشه. کوروش با حرص هلم داد سمت ماشین و نشوندم رو صندلی. یغما بس دیگه. به خدا اگه این پسر یه جو از غیرت هانیه رو داشت خودم میرفتم سمتش. اصلا میرفتم به دست و پاش میافتادم. ولی نداره. قبول کن که نداره. خونه خانلی تو رگشه. چقدر قراره خودتو عذاب بدی؟ قول بده که از امشب دیگه تمومش میکنی. تا روزی که خودش برگرده بهت. همونجا توی همون کوچه بهش قول دادم. ولی بارها و بارها بعدش دل و سر و تمام جونم رفت و قولم هم دنبالش دوید. به فاصله 10 سال از اون شب 3 مرتبه دیگه هم رفتم سر وقتش. تا تونستم هم حتی از طریق مارال براش پیغام و پسخون فرستادم. اما قبول نکرد که نکرد. دوبارش که حتی حاضر نشد ببینتم. بار آخرم آب پاکی رو ریخت روی دستم و گفت اگه یه روز رو به قبله افتادی و داشتی جون میکندی یکی اومد گفت علاج دست منه بازم نمیام سراغت. پس برو رد کارتو دیگه هم مزاحم زندگی من نشو. و همون آخرین حرفش شد بلای جونم. طوری که تا همین امروز که 69 سال عمر از خدا گرفتم نتونستم فراموشش کنم. با اینکه دلم ازش شکسته ولی هنوزم امید دارم که یه روز زنگ در خونه به صدا در بیاد و حمیدرضا و زن و بچه‌هاش از راه برسن. ولی انگار نمیخواد اون روز برسه. هانیه میگه فراموشش کنم. میگه تو پسر به این خوبی تربیت کردی پس چرا هنوز دنبال اونی؟ میگه سپر حاصل تربیت توئه که اگه یه روز نبینته دق میکنه. اون وقت تو پی پسری هستی که حاصل تربیت خانلیه. دلش از سنگه. پس بیا و فراموشش کن. ولی من چجوری یه تیکه از وجودم رو فراموش کنم؟ تو تمام این سالها تو زندگیم هیچی کم نداشتم. از توجه و محبت و ناز و نوازش تا قربون صدقه و بوسه و مال و رفاه. هر آنچه به لحاظ مادی و معنوی برای خوشبختی یه زن لازمه رو کوروش و دستی تقدیمم کرده و عمیقاً احساس خوشبختی دارم. اما یه گوشه از قلبم واسه همیشه خالی مونده. هر چقدرم که سپهر با زن و پسرش، هانیه با شوهرش و بچه‌هاش هر روز و هر ثانیه مثل پروانه دورم میگردن و به همون سر میزنن، اما من حسرت حمیدرضا همیشه به دلم مونده. حسرت دیدنش، حسرت بویدنش و بوسیدنش، حسرت دیدن بچه‌هاش و نوه‌هاش. البته نمیدونم اسمش حسرت یا عذاب وجدان، ولی هرچی که هست تا سن 69 سالگی دست از سرم بر نداشته. گاهی بهش حق میدم منو نبخشه و نخواد که دیگه منو ببینه. حتی حالا که پیرزنی 60 اندی ساله شدم و ترس از ملک الموت ته دلمو خالی کرده. حتی حالا که خودش مردی 50 خورده ساله شده و حتی یه دونه نوه هم داره. حتی حالا که خانلی و زنش اسیر خاک شدن و دیگه کسی نیست که من بخوام کینه این همه سال حسرت به دل کشیدن و ازش به دل بگیرم. اما فقط گاهی بهش حق میدم. نه همیشه. سرمو بلند کردم و به کوروشی که روبروم نشسته بود و داشت کتاب مطالعه میکرد نگاه کردم. کوروش جانم، به نظر دیگه امیدی هست؟ یعنی ممکنه یه روز بیاد؟ دستشو تو موهای خوشحالت سفیدش فرو کرد و گفت آدمیزاد به امید زنده است عزیزم. میدونم یه روزی میاد. شاید روزی که خودش طعم حسرتو چشید و فهمید چه خبتی کرده. شاید روزی که فهمید کینه ورزی تا این حدم خوب نیست. پا شدم و رفتم کنارش و آروم سرمو روی زانوش گذاشتم. کتابشو گذاشت روی میز جلو روش و شروع کرد به نوازش کردن موهام و زدن حرفای قشنگ و پر از امید. اما من تو دلم غوغایی به پا بود و با خودم میگفتم انگار خدا توی تقدیر من با قلم سیاه و درشت نوشته حسرت به دل تا آخر عمر. عمری حسرت کوروشو داشتم، حالا هم حسرت پسرم حمیدرضا. اما بازم شکر که پسرم اگه از من دور افتاد ولی زندگی موفق و خوبی داشت. دورا دور میدونستم که با زنش زندگی شیرینی داره. حالا هم که بچه‌هاش سر و سامون گرفته بودن و یکی یکی داشتن واسش نوه می آوردن. دوست داشتم خوشیای زندگی حمیدرضا رو تو ذهنم مرور کنم تا بلکه از بار عذاب وجدانم کم بشه. اما چیزی که تو این سالها بهم ثابت شده بود این بود که کوروش ارزش هر چیزی رو داشت. سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امشب بعد از مدت‌ها دوباره یه تولد داریم. تولد یکی از مهربون‌ترین و خوش‌قلب‌ترین اعضای خانواده قشنگمون. منیر جونم. منیر قشنگم. عزیز دلم. تولدت هزاران بار مبارک. نمیدونی چقدر خوشحالم که تو این دنیای پهناور میون هزاران هزار انسانی که تو این فضای مجازی هستن
من سعادت اینو پیدا کردم که با شما آشنا بشم. با اینکه هیچ وقت از نزدیک ندیدمت، اما مهربونی و انرژی مثبتت همیشه به جونم نشسته. مثل یه دوست صمیمی و همینطور قدیمی که مرتب میبینمش. عزیزترینم، شما از اون فرشته‌های خوب زمینی هستی که حتی با وجود فرسنگ‌ها فاصله، دلم با بودنت، با اون حضور سرشار از مهرت همیشه گرمه. هیچ وقت یادم نمیره روز تولدم با اون تبریک قشنگ و اینکه تاریخ تولدمو به خاطر سپرده بودی، چقدر قشنگ سورپرایزم کردی و دلمو شاد کردی. و حالا امروز 15 اکتبر، یکی از زیباترین روزهای تقویم پروردگار، نوبت منه که از صمیم قلبم بهت بگم مرسی که هستی. مرسی که عشق و خوبی رو بی‌دریغ و خالصانه نثار اطرافیانت میکنی و من چه خوشبختم که شما رو دارم و از این دریای عشقتون سیراب شدم. منیر جونم، آرزو دارم همیشه روی اون صورت ماهت یه لبخند از ته دل باشه و امسال زیباتر از هر سال دیگت. سالی پر از عشق، آرامش، معجزه‌های قشنگ و آدمای ناب از جنس خودت که در کنارشون هر روزت قشنگتر از دیروزت باشه. تولدت رو از طرف خودم و همه مهربونای کانالمون از صمیم قلبم تبریک میگم. خیلی دوست دارم منیر جونم و از راه دور در آغوشت میگیرم و روی ماهت رو میبوسم.